بابا من پوفیوس تا شبا برسم خونه شده ساعت 7 تا به خودم بجنبم میشه وقت شام تا 2 صفحه کتاب بخونم یه تر کوفتی بزنم شده نصف شب تا صبحم از فکر قرض و وام و قسطای این خراب شده نمیتونم کپه مرگم بذارم 5 ماه مثل آدم نخوابیدم مثل 90% مردم این شهر. خب بابا ما نمیتونیم از پس این همه قرض و قسط بر بیاییم. همین الان تو خرج و مخارج روزانه‌مون موندیم. کی گفته موندیم؟ داریم انجامش میدیم دیگه. چطوری انجامش میدیم؟ به چه قیمتی؟ که خواب خوب نداشته باشیم، غذای مناسب نخوریم که خونه داشته باشیم. من دارم دیوونه میشم از این کوه‌ها، از این اتوبان‌ها، از خودم، از زندگیم حالم به هم می‌خوره. فکر کردی مردم چطوری خونه می‌خرن؟ چطوری می‌خرن؟ ما قبلا با هم صحبت کردیم. گفتیم قراره 2 سال سختی بکشیم. فقط 2 سال بهنام. من کم آوردم دیگه نمیتونم. آهای آیندگان، شما که از دل طوفانی بیرون می‌جهید که ما را بلعیده است، وقتی از ضعف‌های ما حرف می‌زنید یادتان باشد از زمانه سخت ما هم چیزی بگویید.